نتیجه کار به این صورت در میاد. به همین زیبایی بلیط یقه 7 دوخته شد. این 2 تا نوار آماده میکنیم. این نوارها حتما باید لایه شده باشن. سلام به دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه و هر جای این سرزمین پهناور هستید در پناه امن خداوند باشین. به خاطر شرایط پیش اومده نتونستم مدتی رو در کنارتون باشم، اما انشالله از این به بعد طبق روال قبل با آموزش ها در خدمتتون هستم. امروز هم آموزش این مدل یقه 7 با بلیتی رو براتون در نظر گرفتم که خیلی راحت و به سادگی روی لباساتون میتونید اجرا کنید و مناسب لباس ها و تونیک های تابستان است. بریم برای دیدن این آموزش. مدل سازی این مدل یقه رو شما میتونید مستقیما روی لباستون انجام بدید. من قبلا مدل سازی رو روی نمونه اصلی انجام دادم، متاسفانه فیلم های این قسمت پاک شد. مجدد روی یک نمونه آزمایشی مدل سازیش رو براتون انجام میدم، ولی دوختش رو روی پارچه اصلی بهتون آموزش میدم. شما بالا تنتون رو با هر مدلی و هر روشی که خواستین میتونین برش بزنین. این بالا تنه میتونه آستین دار، آستین حلقه یا آستین سرخود باشه. از گوشه گردن روی خط سرشانه به اندازه 4 سانتی متر علامت میزنم. از این علامت 4 سانتی متر به صورت مورب به اندازه 18 تا 20 سانتی متر میام و روی دلای بسته. ببینید این بالا تنه رو من از قسمت وسط تا کردم. این قسمت روی جلوی لباسه و روی دلای بسته قرار داره. اینجا سر خط کشی یا متر رو میذارم به صورت مورب به اندازه 18 تا 20 سانتی متر علامت میزنم. این 18 تا 20 سانتی متر بازی یقه شما رو مشخص میکنه. شما اگر دوست داشتین میتونید یقه‌تون رو بازتر و یا بالاتر بگیرین که بازی یقه‌تون کمتر باشه. میزان بازی یقه رو 1 متر روی قسمت گود گردنتون بذارید، ببینید میخواد بازی یقه‌تون تا کجا باشه. ولی خب زیبایی این مدل یقه به باز بودن نرمالشه. 18 تا 20 عدد مناسبیه. خب حالا این نقطه ای رو که اینجا پیدا کردم علامت زدم، از این نقطه به اندازه 8 تا 12 سانتی متر پایین میرم. ببینین اگر که شما قسمت بالا تنتون بالا تنه بلندی، یک مانتوی بلنده، تا 12 سانتی متر حتی 15 سانتی متر هم میتونید این عدد رو پایین میاد. اما اگر بالاتنه شما یک بالاتنه کوتاهه، لباس شما تا خط باسنه یا اصلا یک کراپ یا یک کت کوتاه تا دور کمره، خب مسلما شما نمیتونید عدد زیادی پایین بیاین. این عدد 18 تا 12 رو شما متناسب با بلندی بالاتنتون در نظر بگیرید. اگر بالاتنتون برای مدلتون لباسی بود که کوتاهه، بالاتنه کوتاهی داره، عدد 8 عدد مناسبیه. اگر قد متوسط داره عدد 10 و اگر قد لباستون خیلی بلنده حتی عدد 12 و 15 هم میتونید استفاده کنید. من اینجا عدد 8 رو علامت زدم. از این علامت هر چقدر که اینجا علامت زدیم، ببینید من این فاصله رو اومدم به اندازه 4 سانتی متر علامت زدم. این 4 سانتی متر پهنای بلیتی منه. هر چقدر اینجا علامت زدید نصفش رو باید اینجا علامت بزنید. یعنی الان من اینجا 2 سانتی متر علامت میزنم. اگر اینجا رو شما از گوشه گردنتون 3 سانتی متر اومدین و نمیخواستین که بلیتی خیلی پهنی داشته باشین، اینجا باید به اندازه 1.5 سانت پایین بیاین. پس حواستون به این نکته باشه، چون این قسمت قرار برش بخوره و بلیتی شما جایگزین این قسمت بشه. این قسمت خیلی مهمه که این قسمت نصف این قسمت بالا باشه. خب این علامت اولی که اینجا زدم رو از اینجا هم هر چقدر اینجا بیرون اومدم از اینجا هم بیرون میام. این 2 تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم و حالا به علامت بالا وصلش میکنم. خب حالا من اینجا رو میخوام فرم بدم و نمیخوام به حالت هلال به صورت نوک‌تیز باشه. اینجا رو میتونم با دست یا با کمک ابزار هلالش بکنم. اینجا هم به همین صورت میتونم یک فرم هلال و گرد به یقم بدم. میتونید هم به صورت خط صاف باشه، ولی خب زیباییش به فرمدار بودن هلالشه. ولی این قسمت حتما باید یک خط صاف باشه، قسمت پایین. 1 سانت زاپاس دوخت میذارم. از اینجا 1 سانت، 1 سانت، 1 سانت علامت میزنم این قسمت رو و با زاپاس دوخت 1 سانتی متری این یقه رو برش میزنم. این قسمت رو برش میزنم.
اینجا هم احتیاج داره که از داخل هم 1 سانت زاپاس دوخت بذاریم به این صورت. حالا این خطوط رو قیچی میکنم. به این صورت یقه شما برش میخوره. خب حالا این یقه احتیاج به بلیتی داره. بلیتی که من باید آماده کنم، گفتیم پهنای بلیتی رو 4 سانتی متر در نظر گرفتیم. 4 رو ضرب در 2 میکنیم، به اضافه 2 سانت زاپاس دوخت میکنیم. شما بلیتیتون رو، پهنایی رو که از این قسمت داخل اومدین، هر چقدر که بود، گفتم میشه پهنای بلیتیتون، هر چقدر که بود ضرب در 2 میکنید، به اضافه 2 سانت زاپاس دوخت میکنید و 2 تا نوار آماده میکنید. این نوارها حتما باید لایی شده باشن. فرقی نمیکنه که از عرض پارچه باشن یا از طول پارچه باشن، ولی اگر از قسمتی باشه که یک مقدار کشسانی داره، کار شما توی دوخت راحت تر میشه. خب من این قسمت رو لایی میزنم. حالا این نوار پهناش 10 سانتی متره، چون من اینجا بلیتیم رو 4 سانتی متر در نظر گرفتم. 4 ضرب در 2 میشه 8، به اضافه 2 میشه 10. پهنای این نوار 10 سانتی متر، بلندیش به اندازه طول این قسمت به اضافه چند سانت بیشتر برای زاپاس دوخت‌ها و برگشت بلیتی به سمت داخل. شما به 2 عدد از این نوار احتیاج دارین. این نوار رو باید از قسمت وسط تا بزنید به این صورت و این نوار روی یقه دوخته بشه. اما این نوار الان یک خط صافه، یک مستطیله و یقه‌ای که ما برش زدیم فرم هلال داره. اگر که شما فرم هلال نمیدادید به یقتون، برای دوختش خیلی راحت این قسمت رو میدوختید. اما چون این یقه من فرم هلال داره، بهتره که من قبل از اینکه این یقه رو بخوام، این بلیتی رو بخوام به این یقه بدوزم، با اتو یک مقدار به این فرم بدم که توی دوختن مشکلی برای من ایجاد نکنه، باعث بد ایستادن و لیویردار شدن بلیتی من نشه. چه کار میکنم؟ ببینید این بلیتی باید اینجا دوخته بشه به این حالت. پس نیازه که بلیتی الان من بلیتیم کوتاهه، چون مدل آزمایشیه. شما بلیتیتون رو بلندتر در نظر بگیرید. بلیتی من باید به این فرم قرار بگیره. ببینید بلیتی من قرار قسمت جلو دوخته بشه و باید به این فرم قرار بگیره. با دستم فرمش میدم. حالا با اتو یک کشکاری روی بلیتیم انجام میدم. ببینید به این صورت. اینو یک مقدار فرم بهش میدم با دستم و حالا با اتو ببینید اگر پارچه‌ای که انتخاب میکنین این نوار شما از سمتی باشه که یک مقدار کش سانی داشته باشه، خیلی راحت میتونید این فرم رو بدین. اما الان من پارچه‌ای که انتخاب کردم اصلا کش سانی نداشت، ولی باز ببینید باز فرم گرفت. یعنی اگر پارچه‌تون از قسمتی باشه که کش سانی هم نداره، مشکلی براتون ایجاد نمیکنه. یک مقدار فرآیند اتوکاریتون طولانی تر میشه. ببینید به این صورت دارم این رو حالت میدم. هر دو بلیتی رو شما باید به یک صورت حالت بدین. یعنی بلیتی دوم رو هم میذارید روی این بلیتی و در نهایت ببینید فرم گرفت. این فرم رو به خودش گرفت. حالا توی اندازه واقعی و نمونه واقعی تر شما خیلی راحت تر ببینید این رو اینجوری با دستتون فرم بدین و کشکاری کنید. هر دو بلیتی رو دقیقاً مثل هم دیگه، بلیتی دوم رو هم روی بلیتی اول بذارین، به همین صورت دقیقاً فرمش بدید و قسمت ها که آماده شدن میریم برای مرحله دوخت. برای دوخت بلیتی رو باید از سمت رو همیشه بدوزیم. لباس رو به سمت رو میذاریم. حالا بلیتی رو ببینین، این بلیتی قراره به این صورت دوخته بشه و قرار بگیره. خب بلیتی رو برمیگردونم. ببینید این قسمتی که دلای بازه باید به این لبه دوخته بشه، این قسمتی که دلای بستن رو به سمت بیرونه. بلیتی رو برمیگردونم. ببینید فرم بلیتی با فرم یقه شما برعکس هم قرار دارن. پس توی دستتون میگیرین، یک سانت زاپاس دوخت رو پایین دلای باز بلیتیتون مشخص میکنید و بلیتیتون رو به لبه یقتون فیکس میکنید. به این صورت با دستتون فرمش بدین.
اون یکی بلیتی رو هم به اون سمت یقه فیکس میکنیم و دوختش رو انجام میدیم. اما اینکه از کجا تا کجا بدوزیم خیلی اهمیت داره. بذارید من این قسمت رو تا پایین فیکس بکنم. اون یکی بلیتی رو هم اون سمت فیکس میکنین. حالا تا کجا باید بدوزیم؟ ببینید ما اینجا 1 سانت زاپاس دوخت داشتیم. 1 سانت زاپاس دوخت رو من اینجا مشخص میکنم. ما از قسمت پشت اینجا 1 سانت زاپاس دوخت داشتیم، یا اینجا علامت میزنم یا با سوزن. ببینید میتونم از قسمت پشت اینجا رو یه سوزن بزنم، انتهای این علامت رو یه سوزن بزنم، این قسمت اینجا مشخص میشه. یا اینکه نه، از همین قسمت رو به کمک خودکار حرارتی از این لبه به اندازه 1 سانتی متر، از این لبه به اندازه 1 سانتی متر پایین بیام، یه خط صاف بکشم. بعد از اینکه بلیتیم رو در هر دو سمت فیکس کردم و میدونم که انتهای دوختم باید این نقطه باشه، یعنی از این بالا رو بدوزم بیاد تا این پایین. نکته دیگه که باید حتما رعایت بکنم اینه که بهتره که این قسمت پشت رو، پشت بلیتیتون رو، یه تیکه این قسمت رو که دارم علامت میزنم، یه تیکه لایه حریر یا لایه کاغذی این قسمت رو بچسبونین که موقعی که دارین دوخت انجام میدین این قسمت رو که علامت زدم، این قسمت رو یه تیکه لایه حریر یا لایه کاغذی بچسبونین که موقعی که بلیتیتون رو دوختین و خواستین اون قسمت های پایین رو چرت بزنین، لباس شما از این قسمت ریش ریش نشه. خب این کارها رو انجام بدیم، بلیتی ها رو فیکس کنیم، بریم پای چرخ دوختش رو با هم انجام بدیم. موقعی که میخوام این بلیتی رو بدوزم به یقه، بهتره که از این پایین شروع کنم بدوختن، به خاطر اینکه اگر مبتدی باشین ممکنه از بالا که شروع کنیم بدوختن به این پایین که رسیدین یقتون رو کش بیارین و قسمت پایین، گوشای پایین دوخت تمیزی نداشته باشین. پس میام سوزن رو میذارم توی این علامت. من این 1 سانت رو برای همین اینجا علامت زدم و مشخص کردم. سوزن رو میذارم توی همون علامت، دقیقاً سوزن رو میذارم روی اون علامتی که زدم. 1 بخیه 2 بخیه میام جلو، همون مقدار رو میرم عقب. اگه 1 بخیه اومدم جلو 1 بخیه میرم عقب، اگر 2 بخیه اومدم 2 بخیه میرم، که دقیقاً سوزن برگرده توی همون نقطه. حالا یه کوچولو، یه مقدار خیلی کم این 2 تا تکه رو با هم دیگه میگیرم. یه مقدار کم، خیلی کم کشش نامحسوسه، این 2 تکه رو میکشم و میدوزم. این سمت دوخته شد، این سمت رو هم میدوزم. دوباره سوزن رو میذارم از این انتها، از اینجا شروع میکنم به دوختن. دوختش رو انجام میدم، میام برای مرحله بعدی. 2 تا بلیتی رو که دوختم، حالا باید از قسمت پشت کنترل کنم که این سر دوخت و این سر دوخت هر دو در یک مسیر راستا باشن. ببینین روی این خط مشکی رنگ زاپاس یکسان باشن. من این دوختم رو ببینین به اندازه 1 بخیه کوتاه‌تر بود از این یکی دوخت، اصلاحش کردم و 2 تا رو توی یک راستا الان قرار دادم. حالا باید این تکه ها رو چرت بزنم. ببینین از این گوشه تا این گوشه، دقیقاً تا بیخ دوختم. این گوشه و این گوشه. ببینید از این گوشه دقیقاً تا بیخ دوخت، اینجا هم از این گوشه تا بیخ این دوخت رو چرت میزنم. خب موقعی که میخواین چرت بدین، بلیتی رو بدین کنار. بلیتی رو میدیم کنار. این قسمت زیری رو که بلیتیمون رو چرت نزنیم، فقط تنه اصلی. ما برای همین این قسمت رو اومدیم لای چسبوندیم که موقعی که داریم چرت میدیم کارمون تار و پودش از هم باز نشه. ببینید این تکه بلیتی رو میدم کنار که این رو قیچی نکنم. حالا فقط پارچه رو. خب حالا بلیتی ها رو به سمت داخل میذارم.
این رو هم میدم داخل. این رو باید ببرم از این زیر، این دوتا رو صاف بکنم، یه اتو بزنم و بیام تا بتونم دوخت اصلیش رو و نیشش رو انجام بدم. یقه رو اتو کردم، به این صورت در اومد. حواستون باشه موقعی که میخواید اتو بکنین سرشانه ها رو قشنگ مرتب بکنین. اینجا حدوداً 8 تا 10 سانتی متر از این تکه باید روی همدیگه قرار گرفته باشه. سوزن بزنید که این فضا جابجا نشه. حتما روی میز پهن بکنین تا بتونین یقتون رو تنظیم بکنین و اتو بزنین. به همین صورتی که من سوزن زدم سوزن بزنین. این قسمت پایین رو حتما سوزن بزنید چون میخوام الان این رو برگردونم و این قسمت رو بدوزم. این سوزن کمک میکنه که وقتی من کار رو برگردوندم دیگه این قسمت جابجا نشه. الان اینجا خط اتو افتاده، این خط اتو رو باید بدوزم. ببینید وقتی برگشت اینجا این گوشه اصلا نباید زاویه داشته باشه و دقیقاً این بیلیتی ها این فضا رو پر کرده باشن. خب حالا دوخت نیشش رو باید بزنم. از قسمت رو دوخت نیش رو باید روی پارچه بزنم، روی تنه اصلی بزنم، روی بیلیتی نه. ببینید وقتی من اتو کردم الان زاپاس های دوخت اومده به سمت تنه. دوخت نیشم رو روی تنه میزنم. حالا یا با پایه نیش دوزی این کار رو انجام بدین یا اگر که مهارت دارین با پایه معمولی هم میتونین این کار رو انجام بدین. خب به این گوشه که رسیدین سوزن رو توی پارچه نگه دارین، بچرخونید کارتون رو، دوختتون رو بزنید. دوباره سوزن توی پارچه، قسمت چرخیده میشه و دوخت نیشه این سمت رو میزنید. دوخت نیش بیلیتی ها زده شد، اضافات بیلیتی ها از قسمت سرشانه قیچی شد. حالا میخوام این بالاتنه رو وصل کنم به بالاتنه پشت. ببینم اگر بخوام اینها رو به هم دیگه وصل کنم سجاف پشت رو باید به چه صورت بدوزم. خب بالاتنه پشت رو میارم. به دو صورت شما میتونین قسمت پشت رو تمیزدوزیش رو انجام بدین. بالاتنه پشت رو میارم، الان روی بالاتنه به سمت من قرار داره به این صورت. قسمت جلو رو هم که الان دوختم و آماده کردم میارم، اینها رو هم روبروی همدیگه قرار میدم. پس الان روی بالاتنه پشت و روی بالاتنه جلو به سمت همدیگه هستن. همیشه برای دوخت روبرو قرار میگیره، حالا مگر اینکه توی یک مدل خاصی این اتفاق نیفته. سرشونه ها رو به همدیگه فیکس میکنم. خب من میخوام الان از سجاف استفاده کنم، میخوام برای کارم سجاف بدوزم. کاری که میکنم اینه که سجافم رو آماده میکنم. سجاف قسمت پشت رو شما میتونین سجافتون رو بدون الگو هم در بیارین. قسمت پشت رو از مرکز وسط، از قسمت مرکز تا بزنین به اندازه 8 الی 10 سانتی متر بیاین اینجا علامت بزنید. حالا کمتر یا بیشتر هم میشه دیگه، این سلیقه. کمتر از 6 سانت دیگه نشه. از اینجا هم به اندازه حدوداً 10 سانتی متر پایین بیایید. یه همچین علامتی رو، یه همچین طرحی رو داشته باشین و یه تکه از پارچه لایکوبی شده شبیه این روی دلای بسته برش بزنید. به این صورت پارچه رو بذارین و این قسمت یقه حالت شابلون داره، این قسمت رو برش بزنید سجاف داشته باشین. خب حالا سرشانه های سجاف پشت و جلو رو به همدیگه فیکس میکنم. قبل از اینکه بخوام سرشانه ها رو به همدیگه فیکس بکنم قسمت داخلی بلیتی رو تمیزدوزیش رو انجام میدم. حالا سرشانه ها رو به همدیگه فیکس میکنم. برای فیکس کردن سرشانه ها رو از انتها، از قسمت حلقه آستین یا حالا آستین سرخودی که داریم این سرشانه ها رو فیکس میکنم. چرا این کار رو میکنم؟ چون ما دیگه برای قسمت جلو سجاف زاپاس دوخت نداریم، سجاف رو دوختیم دیگه، زاپاسی نداریم. قسمت پشت اضافه تر میاد. من نمیتونم بیام این دوتا رو به هم دیگه اینجا قسمت
ابتدای سرشانه و حلقه گردن رو نمیتونم بیام اینجا روی همدیگه قرار بدم، چون این زاپاس دوخت نداره، ولی قسمت پشت زاپاس دوخت داره. اینها رو به همدیگه فیکس میکنم. سرشانه ها رو که فیکس کردم، حالا باید سجاف پشت رو وصل بکنم. سجاف رو حتما باید لایه کرده باشین. دور تا دورش رو هم تمیزدوزیش رو انجام داده باشین. الان سمت جلو، الان این تکه جلو سمت رو و بالا قرار داره. سجاف رو در حالتی که پشت سجاف، قسمتی که لایه کوبی شده به سمت خودمون هست، به این صورت اینجا قرار میدیم و حالا این سه تا تکه رو به هم دیگه فیکس میکنیم. خب من سجاف رو هم فیکس کردم. حالا شروع میکنیم از این قسمت به دوختن میایم و به اینجا که رسیدیم این سه تا لایه رو با هم دیگه میدوزیم و میایم تا انتها. یک دوخت یکسره، اما دوختش نکته داره. من برای همین زاپاس دوخت ها رو اینجا مشخص کردم تا شما بهتر متوجه منظور من بشین. وقتی از اینجا شروع کردم اومدم به دوختم به اندازه زاپاس دوختم، اینجا رو ببینید، به اینجا که رسیدم، به این نقطه که رسیدم، دوختم رو تمام میکنم. این نقطه کجاست؟ ببینید این نقطه دقیقاً جاییه که لایه زیری، ببینید لایه زیری اینجا تمام میشه. شما اگر دستتون رو بذارین برآمدگی اینجا رو احساس میکنین. سوزنتون باید توی این نقطه باشه، یعنی جایی که اینجا این تکه زیری به اتمام رسیده. بریم با هم بدوزیمش. به اینجا که میرسم یه بخیه میام و کنترل میکنم که سوزن من، الان دارم از زیر چک میکنم، ببینید اینجا هنوز فاصله داره برای من. با یه سوزن، با یه چیزی اینجا رو مشخص میکنم باید بیاد تا اینجا. هنوز جا دارم، یه بخیه دیگه جا دارم. خب الان دوباره چک میکنم، پایه رو میدم بالا، این تکه رو میدم کنار، میبینم که بخیه‌ام رو درست دادم. حالا کار رو برمیگردونم و قسمت گردن رو میدوزم. دوباره به اینجا که رسیدم یه بخیه میام. تا کجا رو باید بدوزم؟ ببینید این سوزن رو در بیارم تا اینجا، تا اینجایی که این قسمت زیری هست. ببینید تا اینجا باید دوخته بشه. من با دستم اینجا رو حس میکنم، این برآمدگی اینجا تا اینجا باید دوخته بشه. شما وقتی خودتون بدوزین متوجه منظورم میشین. خب حالا کار رو برمیگردونم. حالا وقتی کار رو برگردونم ببینید هنوز سبکش نکردم. گوشه گردن رو فقط میخوام نشونتون بدم. ببینید چقدر تمیز یک دست توی یک زاویه هستن. این سمت هم همینطور. اصلا اینجا پله یا کنگره‌ای ما نداریم. خب قسمت یقه رو، قسمت هلال گردن پشت رو سبکش میکنم. این هلال رو یا چرت میزنم یا سبک میکنم. نتیجه کار به این صورت در میاد. به همین زیبایی بلیت یقه 7 دوخته شد. این قسمت بازه، میتونید از داخل چند تا بست بزنید یا با 2-3 تا دکمه زیبا این قسمت جلوی لباستون رو تزیین کنید و این دکمه رو به جلوی لباستون بدوزید. من برای این یقه، برای قسمت پشت اومدم سجاف دوختم که شما تکنیک دوخت سجاف رو هم یاد بگیرین. اما اگر دوست داشتین این کار سبک باشه و دیگه شما سجاف نداشته باشین برای قسمت پشت، کافیه که قسمت حلقه گردن رو با استفاده از نوار اوریب و تکنیکی که توی ویدیوی بالا بهتون نمایش داده میشه تمیزدوزی کنید و بعد سرشونه ها رو به هم دیگه بدوزید.